ما شکست خورده بودیم، دست جمعی. غرورمان له شده بود. عزت نفسمان همه داشته ما از زندگی بود. از بین نرفتیم، اما دیگر هیچ وقت قد راست نکردیم. هر کدام از ما به طرفی رفت. یکی لنگ لنگان، دیگری خمیده، یکی سرگردان، دیگری سر در گریبان. هر کداممان به سوی رفتیم تا فراموش کنیم. رفتیم اما فراموش نمی‌شد کرد. رفتیم تا دلخوشی کوچکی به دست آوریم. دلخوشی نمانده بود. آنقدر رفتیم تا فراموشمان کردند. زجه نزدیم، فغان نکشیدیم، بغضمان هیچ وقت نترکید. بزرگ و بزرگتر شد، آنقدر بزرگ که دیگر نمیشد فرو خوردش. راه هر آهی را بست. هر آهی که بر نیامد تار مویی سفید شد. هر خشمی که فریاد نشد خط چینی بر پیشانی. نظاره‌گر شدیم، نظاره‌گر هلهله سرمستان قدرت. فرو افتادیم. هبوط در وادی حیرت. نگاهمان به عبث چشمانمان را به سراب بیابان خشکانده بود. نه نفسی برای بازگشتن به اصل خویش، نه حتی امیدی به فنا. ما سالهای سال است در وادی حیرت جا مانده ایم. بذار من تنها باشم، میخوام که تنها بمیرم. برم و گوشه تنهایی و غربت بگیرم. من یه عمریست که اسیرم زیر زنجیر غمت. دست و پام غرق به خون شد، دیگه بسته موندنت. دیگه کوچک پا یاری رفتن نداره. نوای خشکیدم حرفی واسه گفتن نداره. دیگه کوچک پا یاری رفتن